سلامی پر از مهر نثارتان، همدیاران عزیز، دوستان عالی قدر و استادان محترم. بنده هلال صبر هستم و خواستم اینجا شعر از استاد لایق شیرعلی برای شما قرائت کرده باشم. یک زمره کسان پیر تولد شدگانند، یک زمره کسان پیر تولد شدگانند، احساس جوانان دل آشفته چی دانند، احساس جوانان دل آشفته چی دانند. اینها نه صغیر و نه کبیرند، دریغا آتش که نیند آب در آتش نفشانند. اینها نه صغیر و نه کبیرند، دریغا آتش که نیند آب در آتش نفشانند. صورت همه سالار ولی صفر بصیرت، دو ساحل خشکیده بی آب روانند، دو ساحل خشکیده بی آب روانند. آهسته ز جا خاسته آهسته نشینند، جز خویش نبینند ولی چشم زمانند. آهسته ز جا خاسته آهسته نشینند، جز خویش نبینند ولی چشم زمانند. از آتش احساس بترسند و غم عشق، از آتش احساس بترسند و غم عشق، از آتش احساس بترسند و غم عشق. پندار که خود زاده نه این و نه آنند، در قالب آداب بگنجیده چه نیکو، این گونه به قالب همه عمر بمانند. بینند به چشم حسد ایجاب جوانان، بینند به چشم حسد ایجاب جوانان. خواهند جوان بودن و اما نتوانند، خواهند جوان بودن و اما نتوانند. یک زمره کسان پیر تولد شدگانند، احساس جوانانی